آموزش آواز بیات اصفهان به زبان ساده. این پست رو بفرستین برای علاقه‌مندان به یادگیری موسیقی ایرانی. آواز بیات اصفهان از متعلقات دستگاه همایون هست. پس در ابتدا درآمد دستگاه همایون رو بررسی می‌کنیم و بعد از اون ببینیم آواز بیات اصفهان در کجای دستگاه همایون قرار می‌گیره. در اینجا شاهد درآمد همایون نوت سی کران هست. حالا از نوت شاهد 3 درجه میایم بالاتر. 1 2 3 آخ یار امان. یکی از ویژگی‌های آواز بیات اصفهان کشش نوت‌ها به سمت نوت قبلی هست، به این شکلی که براتون اجرا می‌کنم. آخ امان یا بسان رو کتاب انگری بهشت ثانی. من جواد مختاری هستم. اگه علاقه‌مند هستید به شناخت دستگاه موسیقی ایرانی میتونید پیج من رو دنبال بکنید.